اگه میخوای یه حلوای خوشمزه با طعم سوهان درست کنی که خیلی هم آسونه و زود آماده میشه، با اکوکوک همراه شو. برای درست کردن شیره، یه پیمانه شکر، یه پیمانه شیر، 1/4 پیمانه گلاب، کمی زعفران و یه قاشق چایخوری پودر هل رو روی حرارت بذارید تا شکر حل بشه و بجوشه. یک و نیم پیمانه آرد جوانه گندم رو علک کنید و با حرارت کم تفت بدید تا کمی تغییر رنگ بده. 2/3 پیمانه روغن اضافه کنید و با هم مخلوط کنید. یه پیمانه شیر داخلش بریزید و نیم ساعت دیگه تفت بدید تا مواد کاملا یه دست بشه. حالا شهد رو به مواد داخل تابه اضافه کنید و هم بزنید تا کاملا یک دست و لطیف بشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. حلوا رو داخل ظرف بریزید و سطحش رو صاف کنید. و مثل ویدئو روش طرح بندازید. و در آخر با پودر پسته تزیینش کنید. بفرمایید اینم از حلوای سوهانیمون که طعمش واقعا استثنائیه. حتما درستش کنید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.